سلام، امروز میخوام درباره دیابت صحبت کنم. فکر میکنید چند نفر در جهان گرفتار دیابت یا پیش دیابت هستند؟ 500 میلیون، 700 میلیون، 1 میلیارد یا 1 میلیارد و نیم؟ جواب درست 1 میلیارد هست. پس در مورد موضوعی صحبت میکنیم که جمعیت بسیار زیادی در دنیا بهش دچار هستند و ممکنه ما هم یکی از این جمعیت بزرگ باشیم یا کسی رو بشناسیم که دچارش هست. به همین دلیل امروز میخوام در مورد دیابت نوع اول، پیش دیابت و دیابت نوع دو صحبت کنم. بذارید از دیابت نوع اول شروع کنم. این نوع دیابت یه بیماری خود ایمنیه که سیستم ایمنی بدن به اشتباه به سلول‌های تولید کننده انسولین توی لوزن معده یا پانکراس حمله میکنه. به خاطر همین حمله بدن دیگه نمیتونه انسولین بسازه. انسولین هورمونیه که کمک میکنه قند خون تنظیم بشه. وقتی انسولین نباشه قند خون بالا میره و این میتونه مشکلاتی رو برای بدن ایجاد کنه. دیابت نوع 1 میتونه در هر سنی اتفاق بیفته، اما چون معمولاً سیستم ایمنی در سنین کودکی و نوجوانی فعالتره، احتمال بیشتری وجود داره که در این سنین بروز کنه. از طرفی عوامل محیطی مثل ویروس ها و یا استرس های شدید ممکنه باعث تحریک این واکنش خود ایمنی بشن و به همین دلیل دیابت نوع 1 در دوران کودکی و نوجوانی شایع تره. کسی که دیابت نوع 1 داره باید حتما انسولین تزریق کنه تا قند خونش کنترل بشه. از علائمش میشه به تشنگی زیاد، ادرار بیش از حد، لاغر شدن سریع و خستگی زیاد اشاره کرد. اما دیابت نوع 2 همونطور که در ابتدا گفتم یه همه‌گیری جهانیه. فدراسیون بین‌المللی دیابت هر ساله آماری رو منتشر میکنه و متوجه شدن که 537 میلیون بزرگسال در دنیا به دیابت نوع 2 دچارند. 541 میلیون نفر هم با پیش دیابت زندگی میکنن. این اعداد هر سال بدتر هم میشه. به همین دلیل اطلاع رسانی در این مورد خیلی مهمه. برخلاف دیابت نوع اول، پیش دیابت و یا دیابت نوع 2 بیشتر متأثر از تغذیه و رژیم غذایی هست. حالا بیایید ببینیم دیابت نوع 2 یا پیش دیابت چرا اتفاق میافتن. قبلش باید بدونیم گلوکوز و انسولین چی هستن و چه وظایفی در بدن دارن. گلوکوز یکی از منابع انرژی مورد علاقه بدنه. همه اعضای بدن ما برای انرژی از گلوکوز استفاده میکنن. این سوخت در کنار چربی که انرژی بیشتری تولید میکنه از مهمترین سوخت‌های بدن هستن. گلوکوز به طور خاص از دو گروه مواد غذایی به دست میاد، یا از طریق خوردن نشاسته ها در مواد غذایی مثل نان، ماکارونی، برنج، سیب زمینی، جو و غیره، و یا با خوردن شکرها. وقتی این نشاسته ها یا شکرها رو مصرف میکنید شکونده میشن و به گلوکوز تبدیل میشن چون حاوی گلوکوزن. و اگر در وعده غذاییتون از این نوع کربوهیدرات ها زیاد استفاده کرده باشید، بعد از وعده غذایی گلوکوز خونتون ممکنه بیش از حد بالا بره. در واقع خوردن کربوهیدرات به معنای انتقال سریع گلوکوز به بدنه. اگه در این حالت قند خونتون رو اندازه‌گیری کنید، افزایش قند خون رو نشون میده. در این حالت پانکراس یا لوزن معده انسولین ترشح میکنه تا این گلوکوز رو وارد سلول ها کنه تا به عنوان انرژی مصرف بشن. این وظیفه انسولین خیلی مهمه و نقش حیاتی در بدن داره. یعنی بدن از انسولین فقط برای رفع مشکل زیاد بودن قند خون استفاده نمیکنه، بلکه کمک میکنه که قند خون در درجه اول توسط سلول های بدن استفاده بشن. یعنی برای حمل گلوکوز به سلول ها به انسولین نیازه. مشکل از جایی شروع میشه که سلول ها ظرفیتشون برای جذب گلوکوز پر میشه و اینجا هست که وظیفه دوم انسولین شروع میشه. از اونجایی که بدن میدونه که افزایش گلوکوز براش خوب نیست، از لوزن معده میخواد تا انسولین بیشتری بفرسته تا این گلوکوز اضافی رو بیاره پایین. لوزن معده انسولین میفرسته و همه گلوکوز اضافی رو جمع میکنه و توی کبد، ماهیچه و سلول های چربی ذخیره میکنه. گلوکوز اضافی یا به صورت گلیکوژن ذخیره میشه یا به صورت چربی. گلیکوژن دسته‌ای از مولکول‌های ذخیره شده شکر هستند که تو کبد و عضلات ذخیره میشن و به عنوان منبع انرژی دم دست برای بدن
عمل میکنه و در صورت نیاز گلوکوز رو وارد جریان خون میکنه. وقتی ظرفیت ذخیره‌سازی گلیکوژن پر میشه، گلوکوز اضافی به صورت بافت‌های چربی ذخیره میشه. این فرآیند به بدن کمک میکنه که انرژی زیادی رو برای استفاده در آینده ذخیره کنه. کارکرد گلوکوز در بدن رو میشه با رابطه گلوگیاه با آب مقایسه کرد. درسته که گلوگیاه به آب برای بقا نیاز دارن، اما آب بیش از حد باعث از بین رفتنشون میشه. کارکرد انسولین تو بدن رو هم میشه با تاثیر قهوه در بدن مقایسه کرد. همونطور که بدن ما رفته رفته میتونه به قهوه عادت کنه و پیوسته باید قهوه بیشتری بخوریم تا تاثیر اولیه رو داشته باشه، انسولین هم مقدار بیش از حدش باعث میشه که سلولهای بدن به انسولین مقاوم بشن. شاید سوال کنید خب چرا انسولین ادامه نمیده تا گلوکوز اضافی رو به چربی تبدیل کنه تا مشکل حل بشه؟ جواب این هست که سلول‌های مایچه و کبد یک ظرفیتی برای جواب دادن به انسولین دارن. اول اینکه ظرفیتشون پر میشه، دوم اینکه رفته رفته سلول‌ها به سیگنال‌های انسولین دیگه گوش نمیدن. یعنی بابا خسته شدیم انقدر گلوکوز به خودمون دادی، بس دیگه. اما این نپذیرفتن سلول‌ها باعث میشه به لوزون معده پیام داده بشه که انسولین بیشتری تولید کن. یعنی بدن دچار یک چرخه باطل میشه. سلول‌ها حرف گوش نمی‌کنن و گلوکوز رو قبول نمی‌کنن چون دیگه نیاز ندارن. از اون طرف به لوزون معده فشار میاد که پیوسته باید انسولین تولید کنه. اینجاست که دیابت نوع 2 اتفاق میفته. پس میشه نتیجه گرفت که چرا چاقی میتونه باعث دیابت بشه، چون بافت‌های مایچه و کبد به اندازه کافی روشون چربی هست و دیگه نمیتونن چربی قبول کنن. دیابت نوع 2 میتونه به جایی برسه که لوزون معده دیگه انسولین کافی تولید نکنه. اون هم مثل سلول‌های بدن دیگه خسته میشه، میگه بابا ول کنید، خسته شدم از این همه تولید انسولین. اینجاست که ما میمونیم و گلوکوز رها شده در خون که هیچ راهی هم براش وجود نداره. از یه طرف سلول‌های بدن از جذب گلوکوز خسته شدن و یا دیگه ظرفیت ندارن و از طرف دیگه و در حالت بدتر به لوزون معده آسیب زده شده چون بیش از حد انسولین تولید کرده و دیگه نمیتونه به اندازه کافی انسولین تولید کنه. به همین دلیل تست قند خون رو معمولا ناشتا میگیرن، چون وقتی چند ساعت، معمولا 8 تا 12 ساعت چیزی نخورده باشید، بدن توی حالت طبیعی و استراحت خودش قرار داره و قند خون توی پایین ترین سطح ممکنه. این شرایط به پزشکا کمک میکنه یه تصویر دقیق‌تر و استانداردتر از وضعیت خونتون داشته باشن. وقتی ناشتا هستید، قند خون نباید خیلی بالا باشه، چون بدن باید گلوکوز موجود در بدن رو مدیریت کرده باشه تا صبح. یا توسط فعالیت هامون مستقیم مصرف شده، یا به گلیکوژن تبدیل شده و یا در نهایت به چربی. ولی اگر این 3 مرحله رو انجام نداده باشه، در حالت ناشتا ممکنه قند خون همچنان بالا باشه. دیابت نوع 2 معمولا به تدریج به وجود میاد و خیلی ممکنه تا مدت‌ها متوجهش نشن. اضافه وزن، تغذیه نامناسب و کم تحرکی از عوامل اصلی این بیماری هستند. البته این بیماری قابل کنترل هست، ولی نیاز هست تا انرژی غذاییمون سالمتر بشه و مستمر ورزش کنیم. در صورتی که به موقع کنترل نشه، میتونه مشکلاتی مثل بیماری قلبی، مشکلات کلیه و حتی مشکلات بینایی ایجاد کنه. دیابت و بالا رفتن‌های پیوسته گلوکوز مشکل ساز هستند، باعث خستگی میشن، میل به غذا خوردن رو افزایش میدن، بدن رو ملتهب میکنن و مهمتر از همه باعث میشن که انسولین مضاعف در بدن ترشح بشه. حالا با این توضیحات نوبت این هست که بدونیم چه باید کرد که فشار رو از روی سلول‌های بدنمون برای پذیرش قند برداریم و به بیان دیگه از بالا رفتن قند خون جلوگیری کنیم تا دچار پیش دیابت یا دیابت نوع 2 نشیم. پس این ویدیو رو از دست ندید. روزتون خوش.